باز پزمان روزهای گذشته شدم، همان روزهایی که خرد بودم و پروای چیزی نداشتم، همان روزهایی که غم و درد برایم وجود نداشت، همان روزهایی که عشق برایم افسانه بود، همان روزهایی که همه شب خواب بودم، هیچ فکر شب خوابم را ویران نمی کرد. کاش همان روزها برگردند، تا اینکه اینقدر عذاب و جدایی فراموش شود. عشق و جدایی از یار خیلی افکارم کرده است، مگر یگان کاری خطایی کردم که اینقدر عذاب ها می کشم. ای خدا جان، کاش نه عاشقم می کردی، نه اینقدر از عذاب جدایی می سوختم.